این یه ساندویچ مرغ معمولی نیست، به قدری خاص و ویژه است. مطمئنم هیچ جا تجربهش نکردین. بفرست واسه اون دوستی که خیلی ساندویچ دوست داره. اول از همه مرغا رو مرینیت میکنیم که تمام نکاتش رو توی کپشن نوشتم. بعد مرغا رو میذاریم توی مایتابه با حرارت متوسط، هم سرخ باشن هم پخته بشن. بعد مرغا رو ریش میکنیم، بهش مایونز، خامه ترش اضافه میکنیم که طرز تهیه خامه ترش رو براتون نوشتم. سالاد این ساندویچ سس رنج میخواد که آمادهش توی بازار هست، ولی من اینجا خودم درست کردم. مطمئن باشید اگر این سس رو خودتون درست کنید یکی از خوشمزه ترین سس ها رو خواهید داشت که تو انواع سالادا میتونید استفادهش کنید. این ساندویچ رو با نون باگل یا هر نون دیگه ای میشه درست کرد که من اینجا از نون تورتیلا استفاده کردم که خیلی جذابش میکنه. و نون رو با ترکیب مرغ و سالاد و پنیر پیتزا و چیپس رول کردم و توی مایتابه سرخ کردم. دیگه فکر کن چقدر کریسپی و خوشمزه میشه. با این روش شما این ساندویچ رو هم به صورت سرد هم به صورت گرم میتونید سروش کنید.